السلام علیکم ای پری آسمانی، ای گلی همیشه بهار. ثانیه ها گذشت، دقیقه ها هم، روزها، هفته ها، ماه ها، حتی سالها. ولی در این مدت نتوانستم که فراموشت کنم. اولین باری که در سیمخانه رو برایم نشستی، با یک نگاه مفتون و شیدای تو گشتم. تبسم‌هایت، چشمان خماری و نگاه‌های دلفریبت مرا افسون می‌کرد. هر پگاهی بر وقت آمده در آشیانه دوم نزد تیریزه ایستاده، راه تو را انتظار می‌شدم. راه شخصی را که از انتظاری من بیخبر است. گاها رو برایم می‌برآمدی، گاها از دور نشسته هوست را می‌خوردم. چه حسن بی‌بها داری. من با آرزوهای رنگین به فکر فرو می‌رفتم. گویا تو میان گلزار می‌روی، من باشد از قفایت. قلبم را غلام خود کردی. تو هستی که تا این دم دل من درون سینه می‌تپد. اگر روزی نبینمت، آن روز برایم تیره و تاریک می‌شود. نتوانستم فراموشت سازم. بسیار می‌خواستم راز دلم را خودم به تو بگویم، ولی من بچه دهاتی چنین جرأت نکردم. هنگامی که با دیگر جوان پسر صحبت میکنی، دلم از سینه بیرون میشود، صد پاره میگردد. میدانم آن جوان دوست داشته‌ات نیست، تنها یک همسبق توست. اما دل به فرمان من نیست. میخواهم از نزدیک ببینم، صدای دلنشینت را شنوم. باز هم جرأت نمیکنم.